درود وقتتون بخیر. امروز 21 ژانویه دوم بهمن ماه سه‌شنبه در خدمتتون هستم. دیروز ترامپ اومد سوگندشو یاد کرد، حالا سوگند خورد و یه سخنرانی هم که داشت راجع به کریپتو اصلا نبود. یعنی حالا تیم ما نشسته بود داشت سخنرانی رو میدید، منتظر بودیم که حالا یه حرفی، یه نیم نگاهی، یه چیزی که حالا دیدی به تریدرها بده راجع به کریپتو یا حالا این موضوعات بده، که اصلا کلا صحبتی نکرد، اصلا هیچ اشاره‌ای هم نکرد و به حالتی بود که حالا شاید میخواد بعداً صحبت کنه یا من حالا از دید مطمئنم خیلی‌ها اینطور به نظر میرسه که مثلا بخواد موضعش رو عوض کنه. خانومش هم که یه توکن لیست کرد روی توییترش، توکنش رو گذاشت روی بستر شبکه سولانا هم هست و به اسم خودش هم ملانیا. من میخوام برم یه نگاهی بندازم. من دیروز داشتم نگاه مینداختم، یه سری خطا هم کشیدم. خب ایچیموکو کلا کار نمیده. بخوام یه نگاهی برم بندازم بهتون نشون بدم. اول اینجا میایم توی دکس اسکرینر، حالا چیزایی که میخواید راجبش بدونید اینجا میتونید بخونید. اینجا پایینترش هم که مقدار خرید و فروش هم می‌بینید که اون لحظه‌ای که حالا داشتیم خبرها رو چک می‌کردیم، سخنرانی‌ها چک می‌کردیم، یه دفعه فشار فروش زیادی اومد، حجم‌ها به شدت بالا بود نسبتاً خب روی همچین ارزی و من این ناحیه‌ها کشیدم. گفتم حالا مثلا ممکنه از اینجا برگشت بخوره که شکست رفت رو به پایین. من باز یه ناحیه دیگه اینجا هم میتونم بکشم. خب لول به لول الان داره توی این باکس رنج میزنه، ممکنه مثلا اینجا رو بشکنه. الان اینو مثلا من میتونم بیارم بذارم اینجا، خب دیگه اعتباری واسه من قاعدتا نداره، ولی میتونه اینجا رو بیاد بشکنه رو به بالا بره مثلا تا این محدوده‌ها، محدوده‌های $7.5 تقریبا، و بعد از اون دوباره محدوده‌های بالاتر رو میتونه به خودش ببینه. من هیچ موقع میگم نمیندازم چون دیتای آنچنانی بهم نمیده حتی توی همون 15 دقیقه. این از خود ارز حالا ملانیا. بریم خود ارز ترامپ هم یه نگاهی بندازیم. اینجا سرچش کنم. آره. اینم ارز خود ترامپ که میتونیم یه نگاه داشته باشیم بهش. خب یه روند سعودی اومده، یه هایپ خبری بوده. لول بخوام بکشم، خب یه لول قاعدتا مهمش همینجا میشه. برم مثلا 15 دقیقه اینجا مثلا اینا میتونیم یه شکست فیک در نظر بگیریم. سقف و کفا رو مثلا شما میتونید در نظر بگیرید. اینجا باز یه بار دیگه مثلا یه لول میتونه باشه واسه ما که اومده پول بک زده شکسته. یک لول دیگه باز میتونه اینجاها باشه واسه ما. لول‌های مختلف داره ولی خب اصلا تکنیکال نمیتونید نگاهش کنید. الان من بیام اینجا رو چیز کنم، فشار خرید شما میبینید اینجا همه بای بای ثانیه‌هاش و بر USDC هم هست نه USDT. این که گفتم یه اشاره‌ای هم به این داشته باشم. خیلی داستانا حول محور این دوتا ارز چرخید. بیت کوین اون لحظه ریخت، سولانا رفت بالا، بعدش که حالا تو یه دونه کندل از نزدیکای $75 تا $35 تا $30 تقریبا دیگه ریخت. سولانا هم از $300 تا نزدیکای $200 ریخت. خیلی موضوعات مختلفی پیش اومد. من برمیگردم دوباره روی چارت خود بیت کوین. بریم فارکس فکتوریا یه نگاه بندازیم. یه سری اخبار هست، CPI ماهانه، CPI سالانه روی کانادا هست که قاعدتا اهمیتی داره، ولی الان تو این برهه زمانی واسه ما اهمیتی نداره. چرا؟ چون اخبار مهمتری داریم. یعنی تاثیر مستقیمی روی بازار الان نمیتونه بذاره. برم چارت هفتگی رو شروع کنم به تحلیل کردن. اتفاقی که واسه ما افتاد این بود که خط تنکانسن رفت وارد کندل ها شد. از طرف دیگه کندل این هفته رو با یه فشار خیلی قوی توی کوتاه مدت البته که داشت رو به پایین حرکت میکرد، حمایت کرد رو به بالا و محدوده‌ای که ما داشتیم واسه سقف ماهانه که $109,000 بود اومدیم شادو زنی کردیم. حتی میتونیم بگیم یه آل تایم های جدیدتری رو زدیم، 109,500 تا. ولی خب تا زمانی که بسته نشه واسه ما قاعدتا اعتباری نداره. فعلا برگشت خوردیم روی محدوده‌های 103,000 تا داریم بازی میکنیم. چیزی که من دارم میبینم نسبت بهش اینه که حالا اسپن بی داره رو به بالا حرکت میکنه و تنکان یه جورایی حالت فلت شده. 93 هم داره رو به بالا حرکت میکنه و خطوط کوتاه مدت ترمون یکم دارن حالت استراحت به خودشون میگیرن. ببینید یه موضوعی که هست اینه که زمانی که ما میخوایم ترید کنیم و همه شاخص‌ها، یعنی همه اجزا توی ایچیموکو هم راستای هم حرکت کنن. اگر حتی یک دونه از اونها حرکت درستی نداشته باشه یا خلاف جهت حالا مابقی خطوط حرکت داشته باشه، اون دیگه واسه ما اعتباری نداره.
و مثلا ما میتونیم بگیم آقا خنثاییم. خنثی نه اینکه روند نداریم، نه اینکه کلا بازار حرکت نمیکنه. چرا؟ تو همون حالت خنثی هم بالاخره یه سقف و کفی میزنه، بالاخره یه بالا پایینی میشه. خنثی یعنی اینکه اون روند اصلیه رو نداریم. مثلا شما اینجا رو یه دقیقه نگاه بندازید. اینجا این محدوده‌ایه که دارم واسهتون میکشم. اینجا ما یه حالت خنثی بودیم دیگه، سقف کف سقف کف. روند داشتیم بالاخره، حرکت کردیم، ولی روند اصلی بوده؟ نه. اینجا یه بار مثلا تنکان فلج شده، کیجن داشته میرفته بالا، یه جا تنکان میرفته بالا، کیجن فلج شده، روند اصلیه نبوده. ما کجا دنبال روندیم با ایچیموکو؟ کجا میگردیم دنبال پوزیشن؟ اینجاها، اینجا روند اصلیه. یعنی این با یه شیبی اومده، این با یه شیبی رفته، اون دوتا شیب داشتن، اینجا 26 تا رفتیم جلوتر شیب داشتن، اینجاها دنبالشیم. الانم که مثلا میگم چرا رفته یه نوسان گیری کرده، بسته به پوزیشن خودتون باید انتخاب کنید. شما مثلا اسکلپ کار میکنید، 5 دقیقه 1 دقیقه کار میکنید، تایم بالاتر کار میکنید. من خودم به شخص تایم بالاتر کار میکنم، پس ایچیموکو هم اون تایما بهتر واسه من جواب میده. پس اینو از من داشته باشید که فعلا توی کوتاه مدت‌تر دید من نسبت به بیت کوین میتونه به این صورت باشه که ما انتظار رنج اصلاحی یا منتظر موندن برای اینکه ترامپ راجع به کریپتو یه صحبتی بکنه بعد حرکتمون رو داشته باشیم دارم. ولی توی بلند مدت‌تر نسبت به خطوطی که الان دارم میبینم اینجوریه که ما بلند مدت لانگ یا پیش رو داریم. محدوده هم که از خیلی قبل‌تر واسهتون کشیدم. میریم روزانه رو هم بخوایم یه نگاهی داشته باشیم. توی روزانه چیزی که بخوام اضافه کنم، اول که بخوام خطوط رو آپدیت کنم، سقف و کفا یه تغییری کرده، اینا رو میایم آپدیت میکنیم. حرکت نوسانی‌ها داشتیم، شادو زنی‌ها خیلی زیاد بوده، شادو رو به بالا، شادو رو به پایین، کندل قرمز خیلی پرقدرت، فاصله بین 63 و 93، شکل افتضاح ابر، چیز درست حسابی من نمیبینم. دی آی ها هم همینطور، ADX هم همینطور که اصلا این چیزی بهم نشون نمیدن. یعنی اینجاها اگه شما فکر میکردید داریم میریم بالا، حالا تو هر استراتژی احتمالاً اینجا ضرر کرده بودید، چون کاملا پرواضح بوده واسه من که توی روزانه حداقل ما روندی ها نداریم که بخوایم ادامه دار باشه. مثلا اینجا اصلا روندی از نظر من وجود نداره. حالا اینجا چارت خیلی شلوغه، اینجا یه باکس کاملا، مگر اینکه مثلا یه وجی از اینجا بکشید که مثلا بگید شکسته پول بک زده داره میره بالا، که با این قدرتی که من دارم میبینم هم چه اتفاقی نمیفته. من میرم منطقه لیکویدیتی هم یه نگاهی بندازیم با هم. توی مدل 2 رو بندازم بهتره. ببینید مدل 2 برم 12 ساعته. نگاه کنید منطقه 103,000 تا و مثلا اینجاها 103,600 تا حدوداً تا 107,000 تا شما بگیرید دیگه، یه محدوده بگیرید. یه محل نقدینگی زیاده. پس اگه بخواد ردش کنه، یعنی اگه دوباره بخواد مثلا رو به بالا بره، احتمال اینکه مثلا نهنگی ردش کنه، نهنگی بخواد بره بالا خیلی زیاده. این منطقه رو دارم میگم دیگه. بعد از اون یه منطقه مهم دیگه مثلا میشه 109,000 تا 110,000 تا. این محدوده مهمترین محدوده الان ما روی بیت کوینه. یعنی بخواد بیاد دوباره تستش کنه میتونه بریزه، اگه بخواد ردش کنه نهنگی ردش میکنه. پس شما یا باید اینا مثلا حالا به جون بخرید که بخواید از قبل زودتر پوزیشن باز کنید و ممکنه بیاد استاپتون رو بزنه، یا اینکه با خودتون کنار بیاد اینجا رو شکست من از دستش بدم. این دیگه شما دو تا چیز بیشتر ندارید، یا باز کنید پوزیشن رو زودتر و استاپا به جون بخرید، یا اینکه بگید آقا این شکست من از دستش بدم، بیاد پول بک بزنه، مثلا بیاد اون شماتیک کلیش واسه من درست بکنه، من تو روند ادامه روند اون روند آتیه مثلا بخوام پوزیشنمو باز کنم. بهترین چیزی که میتونید انتخاب کنید همین دوتا بیشتر نیست، مخصوصا هم واسه این ناحیه، چون ناحیه به شدت مهمیه. من میرم 4 ساعته بیت کوین هم یه نگاهی داشته باشم باهاتون، ببینم شرایط میتونه چجوری باشه. بذارید قبلش من برم روی یه چارت دیگه. اینجا کوین بیس، اینجا هم خط دارم، برم بیت استمپ، امیدوارم خط نداشته باشم. آره ندارم. من بیام اینجا یه دونه خط 16 تایی بکشم واسهتون، یه 16 تا خط بیاد اینجا. من دوست دارم هر بار تحلیل رو پیشرفته‌تر کنم که دیتای بهتری بهتون بده. این یه فیبوناچی حدودی شما اینجا در نظر داشته باشید. فیبو زمانیه دیگه، اگه مثلا بدونید این میشه فیبو زمانی که میتونیم داشته باشیم.
از سویچ ابرم گرفتم که اعتبار داشته باشه 17 تا کندم اومدم جلو. اینجا مثلا شروع شده روند سودیمون دقیقاً با شکست این ابر شروع شده. اینجا یه اصلاحی داشتیم، بعد از اصلاح دوباره روند شروع شده. اینجا حالا مثلا یک دونه مثلا میتونسته بیاد عقب‌تر که نیومده عقب‌تر، حالا مثلا یک دونه کنده بالاخره 4 ساعته هست، این مثلا بره 1 ساعته شب بهتر مثلا باشه. آره مثلا همینجا توی 1 ساعته خیلی بهتره دیگه، اومده جای قشنگی بهمون داده، یعنی نیومده رو این کندل نهنگی بهمون بده یا اینجا که استاپ شده. فیبو زمانی هم اینجوری در نظر بگیرید شما واسه یه بیت کوین که اینجا که رد کرده، اینجا هم مثلا یه مرحله دیگه یه لول دیگه میتونه واسه ما داشته باشه. حالا من برم یه دونه فیبو زمانی دیگه با این سویچ ابرم واسهتون بکشم. اینو بندازم اینجا. بذارید من اینو پاک کنم. خط زرد اینجا بندازم، اینو پاک کنم. اینو بذاریم اینجا و یه دونه فیبو زمانی دیگه هم با این سویچ ابر اینجا بکشیم که یک دونه میشه اینجا، یک دونه میشه اینجا و یک دونه هم میشه اینجا و بیام اینا را پاک کنم. چند تا جای مهمیه که داریم، یکیش میشه حالا حدودی بخوام ببینم میشه 22م 25م و اینجا هم که توی هم افتاده این میشه چندمه، این 22مه، این 25مه، این 26مه، این 28مه. جاهای مهم زمانیه که داریم. سقف و کفا هم که بهتون گفتم که میتونید داشته باشید واسه خودتون. این توی بیتستم بود، ما داریم توی ایندکس کار میکنیم فکر کنم. آره ما داریم توی ایندکس کار میکنیم. اوکیه. اینم از این واسه تحلیل زمانی. من گفتم یکم پیشرفته ترش کنیم، هر بار لول خودمون رو بیشتر ارتقا بدیم، بریم مثلا چه خفن‌تر یاد بگیریم. ADX هم که قدرتی نداره توی نزول و DI ها هم نزول ضعیفا دارن نشون میدن. کفای مهمی هم داریم. از اینجا ریجکت شدیم که به خاطر خبر بوده. دید امروز هم من بهتون گفتم که دید کلیم چجوریه واسه امروز. بریم خطوط پیوت پوینت هم واسهتون آپدیت بکنم. ناحیه بالاتر نداریم. یه خط دیگه اینجا باید بیشتر زومش کنم که بیاد. اینم از این. بیایم پایین تر. خطوط 2 و 3 خیلی پایینه، واقعا انتظارم به 3 نمیره که بخوام نسبت بهش دیدی داشته باشم. 3 خیلی رفته ناحیه های پایین تری رو داره تست میکنه واسه ما. برم اینجا پاکم بکنم و دیگه یه ساعت 15 دقیقه هم واسه امروز بررسی داشته باشم و ویدیو رو جمع کنیم بریم واسه یه تحلیل دامیننت و دامیننت تتر که بهترین شاخص الان واسه ما میتونه باشه. یه همچین اتفاق یا یه چند وقت پیش داشتیم، یه همچین حرکتی رو زدیم. بذار پیداش بکنم. خیلی چند وقت پیش بود دیگه، خیلی وقت پیش بود. یه همچین حرکتی رو داشتیم که من گفتم آقا اینجا ابر افتضاح شده کلا. اینجا بود اینجا کلا ابر افتضاح شده بود، خطوط افتضاح شده بود، هیچ حرکت خاصی نداشتیم. الان همون اتفاق افتاده واسه ما، دیتای آنچنانی نداریم. روند نزولی یا داره بهمون نشون میده. ADX به نسبت قدرت هم داره میگه داره. DI ها دارن سمت هم حرکت میکنن. الان تو اون روند نزولی هم قدرت روند نزولی ها بهمون نشون نمیداده و در روند نزولی هم نسبت کندلای سبز خیلی بیشتر بوده نسبت به کندلای قرمز. اینجا هم یه دونه ناحیه بنچمارکی، یه دونه ناحیه، حالا من میگم بنچمارکی، شما مثلا بگیرید اوردر بلاکی یا مثلا اینجوری یه حالت مثلا اونجوری داره توی ایچیموکو، یه حالت نقدینگی، یه حالت مثلا اونجوری. یه همچین ناحیه‌ای هم داریم. برم 15 دقیقه لول بخوام بهتون بدم، به خاطر اینکه 2 تا کف اینجا زده شده. لول شورت ما میشه بعد از همین باکس سبزرنگمون که کشیدیم و نتونسته بشکنه. واسه لانگ هم راستیتش من واقعا لانگی تو این جهت نمیتونم ببینم. اینجا بهترین جا، یعنی واقعا اینجا تنها جاییه که میتونم حداقل بگم شاید از اینجا بتونیم یه حرکتیات داشته باشیم. توی 15 دقیقه هم داره یه حالتی به خودش میگیره که بخواد مثلا در آینده یه حرکت لانگو دوباره واسه ما شروع کنه. امیدوارم تحلیل واسه مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، نظری انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسید. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنید. روز خوبی هم رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.